در سفر اسراء و معراج پیامبر صلی الله علیه وسلم در حالی که جبرائیل پیشا پیشش حرکت میکرد رسید به گروهی از امتش، دید که قیچی دستشونه، گوشت رانشون میچینن میخورن. گفت اینها چه گروهی از امت من هستن؟ گفتم بعد میگم. رفت جلوتر، دید که یک گروهی از امتش دانه‌ای به اندازه سنگی به اندازه دانه نخود از دهانشون میفته روی زمین، بعد بزرگ میشه به اندازه یک گوساله بزرگ، یک گاو بزرگ. بعد تلاش میکنن دوباره همون سنگی که کوچک بوده بعد بزرگ شده دوباره ببرن تو دهنشون بخورن، ولی دیگه نمیتونن، حالا خیلی بزرگ شده. اون موقع یک سنگریزه بود به اندازه دانه نخود. گفت اینا چه گروهی از امت من هستن؟ البته سوال خیلی زیاده. عجایبی که دید پیامبر صلی الله علیه و سلم در مسیر راهش، همین میگفت بعد بهت میگم. من این دوتا رو میخوام بگم. غیبت عامل تفرقه است. گفت اونایی که با قیچی گوشت رانشون رو میشیدن میخوردن، اونها کسانی از امت تو هستن که شغلشون غیبته، به هم زدنه، پشت سر این اون صحبت کردنه، دنبال نقطه ضعف مردم و عیب مردمه. و اما اون گروهی که به اندازه دانه نخود سنگریزه از دهانشون می آمد بیرون بعد بزرگ می شد، گفت اونها کسانی هستند که زنها و مردای عفیف پاکدامن را بهتان می زنند و امنیت و آرامش رو از جامعه می گیرن. همونطوری که تهمت به ام المؤمنین عایشه زدن، امنیت و آرامش رو از شهر مدینه گرفتند و از مؤمنین گرفتند، تا اینکه خداوند آیه رو نازل کرد. گفت اینها این گروه از امت شما هستند، بهتان میزنن. اول یک کلمه کوچک به اندازه دانه نخود، بعد میفته تو جامعه پخش میشه، بزرگ میشه مانده یک گوساله، بعد طرف پشیمان میشه، میخواد حالا بر بگردونه حرفش، ولی حرف از دهنش در رفته. اگه 100 بارم معذرت خواهی بکنه دیگه اون حرف بر نمیگرده، تو کل جامعه پخش شده. خصوصا امروز که دیگه چه وسایل ارتباطاتی خیلی قوی و زیاد در یه چشم هم زدن به کل دنیا میرسانن.